امشب در 24 شمارش معکوس برای فعال شدن مکانیزم ماشه علیه جمهوری اسلامی. انتشار گزارش‌ها از بی‌نتیجه بودن گفتگوی وزیر خارجه ایران با 3 کشور اروپایی. پاریس میگه زمان به سرعت درگذر. تهران گفته بازگشت تحریم‌ها رو معادل حمله نظامی میدونه. ادامه خط و نشان‌های نظامی در تهران درباره از سرگیری حملات نظامی. سپاه در غرب ایران مانور هوایی داد و نیروی دریایی در دریای عمان. تفتیش خانه جان بولتون به دستور رئیس FBI. ترامپ گفته بولتون فرومایه و همیشه دنبال جنگه، اما او در این ماجرا دخالتی نداره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با شروع شمارش معکوس برای فعال شدن مکانیزم ماشه علیه ایران، گزارش‌ها از بی‌نتیجه بودن گفتگوی تلفنی عراقچی با 3 کشور اروپایی خبر میدن. لارنس نورمن خبرنگار وال استریت ژورنال و باراک راوید خبرنگار آکسیوس میگن تماس اخیر وزرای خارجه ترویکای اروپایی با وزیر خارجه ایران هیچ پیشرفتی نداشته و جمهوری اسلامی هیچ پیشنهاد جدیدی برای حل مسائل موجود ارائه نکرده. باراک راوید در حساب اکسش نوشته این گفتگو با تنش آغاز شده. به نوشته خبرنگار آکسیوس، عراقچی از احتمال تمدید مهلت مکانیزم ماشه استقبال کرده، اما علاقه واقعی به دستیابی به توافق نشون نداده. وزیر خارجه ایران در عین حال تاکید کرده که ذخایر اورانیوم 60% ایران در حملات اخیر آمریکا زیر آوار مدفون شدند و قابل دسترسی نیستند. در همین حال ساعتی پیش هم ژان نوئل بارو وزیر خارجه فرانسه با مهم دونستن این تماس هشدار داده زمان در حال گذاره. همزمان معاون عراقچی در مصاحبه با یک روزنامه آلمانی گفته تهران اقدام احتمالی اروپا برای فعالسازی مکانیزم ماشه رو معادل تجاوز نظامی میدونه. در همین حال در ادامه اعلام آمادگی ایران برای مقابله با حملات احتمالی دیشب برای چند ساعت حریم هوایی غرب ایران به دلیل مانور نظامی بسته بود. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، این گزارش‌هایی که داره منتشر میشه به خصوص این خلاصه‌ای که باراک راوید از تماس تلفنی عراقچی با طرف‌های اروپایی منتشر کرده تصویر خیلی جالبی در مورد پیشرفت روند مذاکرات نمیده. نه نمیده فرداد، به هیچ عنوان صحبت از پیشرفت در مذاکرات وجود نداره. 3 کشور اروپایی خیلی روشن کرده بودند، گفته بودند پیش از این که جمهوری اسلامی باید بره یک مجموعه مذاکراتی رو با ایالات متحده آغاز بکنه. از سمت ایالات متحده هیچ گونه اشتهایی برای انجام مذاکره با جمهوری اسلامی دیده نمیشه. آقای عراقچی هم به این اشاره کرده، آقای خطیبزاده معاونش هم اشاره کرده که آمریکایی‌ها علاقه نشون ندادند برای انجام مذاکره. شرط دیگر که اروپایی‌ها گذاشته بودند اینه که جمهوری اسلامی با آژانس همکاری‌های نزدیکتری انجام بده. آقای آپارو معاون آقای گروسی به ایران رفت، چند ساعت در ایران بود دوشنبه 2 هفته پیش. در اون سفری که انجام داد، در اون دیدارها بخش عظیمیش به درگیری‌های لفظی گذشته بود که جمهوری اسلامی با آقای آپارو گفته بود شما چطور ایستادید و اجازه دادید که اینها به تاسیس هسته ما حمله بکنند؟ چرا کاری نکردید؟ چرا محکوم نکردید؟ این درگیری‌های لفظی بوده بین جمهوری اسلامی و آژانس. امروز هم ما شنیدیم که یک هیئتی از داخل ایران از جمهوری اسلامی به وین سفر کردن. نتیجه اون ملاقات هایی که اینها از داخل ایران رفتن، یعنی مجموعه آقای غریب‌آبادی که اونجا مستقر هستن، نه، یک هیئت دیگر رو جمهوری اسلامی فرستاده. این که چه گفتن و چه شنیدن، با چه کسی دیدار کردن، این هنوز گزارشی ازش بیرون نیامده. این فعالیت ها رو انجام دادن، اون درگیری های لفظی رو داشتند، همکاری نکردن. این شرط دوم کشور اروپایی بود. شرط سوم هم این که یک توضیح بدن که این اورانیوم 60% غنی‌سازی شده کجاست و چه اتفاقی براش افتاده. اینها رو گذاشته بودند. در این تماس تلفنی هم که با آقای عراقچی داشتند، هم 3 وزیر خارجه کشورهای اروپایی، فرانسه، بریتانیا و آلمان، و هم خانم کالاس رئیس سیاست خارجه اتحادیه اروپا، تماس تلفنی این 4 نفر بوده با آقای عراقچی. باز اینها رو تکرار کردن، باز اینها رو خواستند. اما این تماس تلفنی هم مثل اون دیداری که در تهران با آپارو داشتند، باز بخشای عظیمیش به درگیری گذشته. آقای عراقچی بهشون گفته که شما صلاحیت ندارید که بخواید برید مکانیزم ماشه رو فعال بکنید. یعنی کاملا صحبتایی که نظر به گذشته داره، نظر به اینکه شما در رابطه با برجام چه کردید، آقای ترامپ خارج شد شما هیچ کاری نکردید، الان جایی نایستادید که اصلا صلاحیت داشته باشید برید سراغ مکانیزم ماشه. پیشنهادی برای مسیر پیش رو آقای عراقچی ارائه نداده، پیشنهادی که نظر به آینده داشته باشه که از اینجا به بعد چه بکنیم که مکانیزم ماشه فعال نشه.
اینها غایب بوده. چیزهایی است که باراک راوید نوشته، خودت هم بهش اشاره کردی. لارنس نورمن خبرنگار وال استریت ژورنال هم به اینا اشاره کرده که هیچ گونه پیشرفتی در این تماس تلفنی اتفاق نیفتاده. 3 تا وزیر خارجه اروپایی و خانم کالاس در یک اقدام هماهنگ آمدن در ایکس، شبکه اجتماعی توییتر، راجع به این تماس تلفنی نوشتن، متن‌های مشابهی رو منتشر کردند. خلاصش اینه که ما متعهدیم به دیپلماسی، ما جدی هستیم در فعال کردن مکانیزم ماشه و به جمهوری اسلامی داریم این فرصت رو میدیم که بیاد صحبت بکنه. وقت تنگه و باید یک تصمیم جدی رو جمهوری اسلامی بگیره. این نکته است که در واقع چکیده است از اون سیاست مشترکی که این 3 کشور به علاوه خانم کالاس الان در رابطه با جمهوری اسلامی اتخاذ کردند. مجموعه اینها و اون دیداری که حالا گفته میشه روز 4 شهریور، هفته دیگه روز 3 شنبه قرار هست که معاونین آقای عراقچی برند با معاونین وزارت‌های خارجه اون 3 کشورها با هم بشونن دیدار بکنن روز 4 شهریور. باید ببینیم که اون به کجا خواهد رسید. در مجموع انگار که یک معجزه فرداد لازم داره جمهوری اسلامی الان برای اینکه مکانیزم ماشه فعال نشه. کشورهای اروپایی در تمامی این هفته به جمهوری اسلامی این فرصت رو دادند که بخواد یک حسن نیتی نشون بده. از این فرصت استفاده نشده. آقای عراقچی در صحبتاش بیشتر وارد درگیری‌های لفظی شده. راجع به اینکه این 2231 رو بخوان تمدید بکنن هم علاقه نشون داده آقای عراقچی، ولی گفته در نهایت یک تصمیمی که شورای امنیت باید بگیره. این بحث هم یه مقدار جالبه. ممکنه که روسیه و چین یک ابتکاری در این دیدارهایی که اینها چند ماه با جمهوری اسلامی دارند یک ابتکاری اندیشیده باشند. باید ببینیم که جمعه هفته آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. آیا روسیه و چین به لحاظ حقوقی برای تمدید 2231 یک کاری، یک اقدامی انجام خواهند داد، یک شگفتی خواهند آفرید یا نه؟ اگر این گونه نباشه 7 شهریور جمعه آینده قطعاً مکانیزم ماشه فعال خواهد شد. صبر نخواهند کرد تا دوشنبه، چون شنبه یک شنبه اینجا تعطیله. برای دوشنبه کشور اروپایی صبر نخواهند کرد. همون روز جمعه 7 شهریور اینها مکانیزم ماشه رو فعال خواهند کرد. دلیل صبر نکردنشون هم ساده است، به این خاطر که روز 9 ماه مهر روسیه ریاست دوره شورای امنیت رو بر عهده میگیره. اینها میخوان قبل از اون این رو تمام بکنند، یعنی 7 شهریور برن سمت فعال کردند و 7 مهر روزی هست که تمامی تحریم‌ها برخواهد گشت. 9 مهر هم روسیه میشه رئیس دوره شورای امنیت و از اونجا ممکنه که اینها نگرانی اروپایی اینه که اگر روسیه رئیس بشه ممکنه که هی بخواد کارشکنی بکنه و بررسی نکنه خواسته اینها رو. به این خاطر اینا میخوان هر چه زودتر این رو تمام بکنن قبل از 9 مهر. در نتیجه 7 شهریور اینها به سمت فعال کردن مکانیزم ماشه میرند. همه اینها الان قطعی به نظر میرسه، مگر اینکه روز 4 شهریور در اون گفتگوهایی که خواهند داشت یا روسیه و چین یک معجزه‌ای برای جمهوری اسلامی رخ بده که مکانیزم ماشه فعال نشه. فرداد ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. همکارم مراد ویسی هم از واشنگتن به ما پیوسته. مراد، ممکنه یک دولتی سیاستی خصمانه در مذاکراتی پیش بگیره، ممکنه دولتی سیاستی مصالحه جویانه پیش بگیره، ولی آن چیزی که از طرف ایرانی داریم میبینیم، اگر گزارش‌های باراک راوید و خبرنگار وال استریت ژورنال رو معیار قرار بدیم، به نظر میرسه که ابهام و سردرگمی زیادی در خود تهران هم وجود داره که چه کار باید بکنن. به نظر میاد همینطوره و به نظرم جمهوری اسلامی داره بین بد و بدتر بد و انتخاب میکنه. بعد بازگشت تحریم‌های سازمان ملل، بدتر اینی که دست از غنیسازی بکشه و دست از برنامه موشکیش بکشه. به نظر میاد جمهوری اسلامی انتخاب کرده دست از غنیسازی نکشه، دست از برنامه موشکی نکشه، دست از نیابتیاش نکشه. چون اروپا و آمریکا 6 خواسته مشخص دارن که جمهوری اسلامی هیچ کدوم از اونها رو قبول نداره. اروپایی‌ها 3 خواسته داشتن که ایران بره با آمریکا مذاکره کنه، با آژانس همکاری کامل کنه و تکلیف اون 408 کیلو اورانیوم غنی شده روشن. جمهوری اسلامی هیچ کدوم از اینا انجام نداده. 3 خواسته هم آمریکایی‌ها دارن که البته اروپایی‌ها هم تو شریکن. دست از غنیسازی اورانیوم بردارید، موشکاتون رو زیر 500 کیلومتر بردش رو محدود کنید و دست از حمایت از نیابتی‌ها بردارید. جمهوری اسلامی به این نتیجه رسیده من اگر این کارا رو بکنم خودم رو خر اصلاح میکنم و بعدش هم منو سرنگون میکنم. برداشت خامنه‌ای اینه که
من این کارا رو نمی‌کنم، فوق شرایط میره بدتر میشه، ممکنم از بجنگیم، ولی اگر موشک رو تحویل بدم دیگه خل سلاح میشم. الان موشک براشون مهمتر از حتی هسته. بنابراین من فکر میکنم که کاری از عراقچی هم بر نمیاد. در دنیا همیشه دیپلمات ها میتونن مسیر رو تغییر بدن، منتها نه موقعی که سیاست کشور تغییر ناپذیره. خیلی ها تعریف میکردن عراقچی یک دیپلماتیه، میتونه وقت بگیره، طولانی مذاکره کنه، خسته کنه، ولی چون سیاست خامنه اینه که دست از غنیسازی و موشک بر نداره، کاری از عراقچی هم بر نمیاد. ضمن که اصولا عراقچی برخلاف ظریف خیلی حواسش هست که برخلاف سپاه و برخلاف تندروهای داخلی و برخلاف نظرات خامنه‌ای چیزی نگه، مطیع‌تر از حتی ظریفه. بنابراین من فکر میکنم اگر اتفاق خاصی نیفته، ظرف یک هفته آینده تقاضا میشه برای فعال شدن مکانیزماشه و روسیه و چین هم نمیتونن جلوی این رو بگیرن. ببینید قواعد شورای امنیت سازمان ملل اینطوریه، هفته دیگه اگر اینا رسما آلمان، فرانسه، بریتانیا تقاضا کنن مکانیزماش فعال بشه، شورای امنیت ظرف 30 روز باید راجع به این رأیگیری بکنه و رأیگیری هم طوری هست که باز هم چین و روسیه نمیتونن کاری کنن، چون رأیگیری برای اینه که سوال ساده اینه در قطعنامه: آیا میخواید تحریم های جمهوری اسلامی همچنان نادیده گرفته بشه و معلق باشه؟ اگر آمریکا، فرانسه و بریتانیا بگن نه ما میخوایم تحریم ها برگرده، تحریم های 10 سال پیش برمیگرده. بنابراین نه در تشکیل جلسه شورای امنیت چین و روسیه میتونن کاری بکنن، نه در اینی که بخوان وتو بکنن. هیچ عضو شورای امنیت نمیتونه مانع تشکیل جلسه شورای امنیت بشه، مخصوصا اینکه اگر یک عضو دائمی شورای امنیت تقاضای تشکیل جلسه کرده باشه. بنابراین به نظر میاد اگر اتفاق خاصی نیفته، ما هفته آینده فعال شدن مکانیزم مارشال رو خواهیم داشت و تا 8 مهر فاصله دارن که تصویب بکنن، یعنی نظر بده سازمان ملل شورای امنیت، و به احتمال زیاد اگر بره شورای امنیت تحریما برمیگرده و جمهوری اسلامی هم به نظر میاد خودش رو برای اون دوره آماده کرده. این مانوری هم که ارتش در دریای عمان و شمال اقیانوس هند گذاشته همینه، چون اگر تحریما برگرده یکی از تبعاتش این خواهد بود که میتونه یک ائتلاف بین‌المللی دریایی تشکیل بشه برای بازرسی کشتی‌هایی که واردات صادرات جمهوری اسلامی انجام میدن از جمله نفت، و اون بازرسی احتمالاً هدفش متوقف کردن کشتی‌ها خواهد بود و اگر اونجوری باشه سپاه احتمالاً میره دفاع کنه یا نیرو دریایی ارتش و درگیری دریایی میتونه شروع بشه. به خامنه اشاره کردی، حالا به نظر میرسه یک نکته دیگری هم شرایط رو پیچیده کرده و اون پیام رساندن و پیام گرفتن از خامنه ای هست. یعنی اگر سیگنال هایی که از تهران میاد از جمله همین پیام های تسلیتی رو که تازگی منتشر کرده معیار قرار بدیم، به نظر میرسه که اون ارتباط سیال همزمان که قبلا وجود داشته الان با خامنه ای وجود نداره. بله همینطوره، به دلیل اینی که جمهوری اسلامی پدافند نداره، پدافنداش از بین رفته، نگرانن که در این آسمان باز تهران خامنه‌ای شکار بشه توسط هواپیماهای اسرائیل. حتی نسبت به هفته گذشته هم نگرانی جمهوری اسلامی بیشتر شده، چون اسرائیل 2 تا هواپیمای سوخرسان جدید سفارش داد، مجموعاً 6 تا هواپیمای سوخرسان. هدفی که اعلام کردن چیز جدیدیه که امروز اعلام شد و کاملا میتونه اوضاع رو برای جمهوری اسلامی بدتر کنه. اسرائیل اعلام کرد ما این هواپیمای سوخرسان رو به این هدف سفارش دادیم، میخوایم حضور دائمی در آسمان تهران داشته باشیم، نه فقط برتری هوایی، حضور دائمی در آسمان ایران. این به این معناست که من فکر میکنم نسبت به جنگ قبلی میخوان شدیدتر برخورد کنن و اگر ما شاید یک درگیری باشیم، به احتمال زیاد این احتمال وجود داره که اسرائیل در جنگ بعدی مقامات ارشد سیاسی از جمله خامنه‌ای، اعضای شورای عالی امنیت ملی و شورای دفاع را هدف قرار بده. به همین دلیل خامنه‌ای کماکان مخفیه. این شورای دفاع را برای تشکیل دادن که در غیاب خامنه‌ای بتونن جنگ رو اداره کنن، ولی این احتمال وجود داره. به شکل احتمال عرض میکنم اگر مبنا این باشه که اسرائیل دنبال سرنگونی جمهوری اسلامی باشه، این سناریو ممکنه وجود داشته باشه که یه شب ما میخوابیم، صبح بیدار میشیم میبینیم مقامات ارشد جمهوری اسلامی همه هدف قرار گرفتن و جمهوری اسلامی صبح روز بعدش بی سر باشه.
این یک سناریویه که خیلی اتفاق افتادنش دور از ذهن نیست. یکی از شعرهایی که در جمهوری اسلامی الان به نظر نقش بسیار پررنگتری داره بازی میکنه اتفاقا علی لاریجانی. مراد، میخوام بخشی از صحبت اون رو، دبیر شورای عالی امنیت ملی رو در گفتگو با وبسایت علی خامنه‌ای پخش کنم که گفته جنگ هنوز تموم نشده و باید آماده بشیم. من توصیه‌ام واقعا اینه که در داخل کشور توجه به این بشه که ما هنوز جنگمون خاتمه پیدا نکرده. هم جریان‌های سیاسی با توجه داشته باشن، هم افرادی که تریبون دارن. ما در یه موقعیت مهم هستیم. البته ظرفیت بازدارندگی ایران هم خیلی بالاست. من نمیگم الان جنگ بالفعل وجود داره، ولی بدانیم که جنگ شروع شد و این جنگ الان فقط به قطع آتش بسنده کرده. پس ما باید آماده باشیم. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، هم به ما پیوسته. آقای ندیمی، حرفای مقامات جمهوری اسلامی و مانورهایی که دارن برگزار میکنن شبیه این هستش که آرایش بیشتر آرایش نظامی تا دیپلماتیک. چه هست به نظرتون سیگنالی که اونها دارن به غربی ها میفرستن؟ بله، خب از یه جهت خیلی نگران هستن که دوباره درگیری ها شروع بشه و یک بار دیگه به همون شکلی که در ماه جون غافلگیر شدن و ضربات سخت نظامی بهشون وارد شد این تکرار بشه، چون میدونن که تغییر زیادی نسبت به اون زمان انجام نگرفته. همچنان پدافند هوایی ایران بسیار آسیب پذیر هست. همچنان اسرائیل میتونه هر نقطه رو از خاک ایران که احساس بکنه لازم داره بمباران بکنه و از بابت دیگه نسبت خیلی احساس خطر میکنن که مقاماتشون و مقامات نظامی و سیاسیشون هر نقطه‌ای که هستن اسرائیل اطلاع داره و از این بابت هم خب خیلی احساس آسیب پذیری میکنن. ولی به هر حال این آمادگی رو سعی میکنن به وجود بیارن که اگر حملات مجدد صورت بگیره بتونن واکنشی نشون بدن. آقای ندیمی، همکارم مراد پیشتر اشاره کرد در مورد اینکه اگر تحریم‌های شورای امنیت برگرده، رصد و بازرسی کشتی‌های حامل نفت ایران در دریاهای آزاد یکی از احتمالات هست. این مانوری که الان ارتش به خصوص در دریای عمان و شمال اقیانوس هند انجام داده چقدر میتونه نشانگر این باشه که ایران داره خودش رو برای اون شرایط آماده میکنه؟ و اگر واقعا چنین بشه، آیا میشه متصور شد که نیروهای نظامی ایران بخوان درگیر بشن با کشتی‌های بازرسی در منطقه؟ بله، تا یه حد زیادی این پیام سیاسی هم هست در کنار آمادگی نظامی به وجود آوردن، چون مانورهای نظامی نیروی دریایی ارتش معمولا در اسفند ماه انجام میگیره. پس انجام گرفتن این مانور در یک چنین زمانی نشون میده که برنامه‌ها رو تغییر دادن، جلو انداختن تا بتونن اون هدف مورد نظرشون رو بهش برسن. یکی که همونطور که فرمودین نشون دادن نوعی دندان نشان دادن هست که ما این امکانو داریم که آبروهای دریایی رو تهدید بکنیم با موشک‌های ضد کشتی که تا 300 کیلومتر برد دارن، تا با درون‌هایی که البته اون درونی که امتحان کردن فکر نمی‌کنم بیشتر از 200 کیلومتر برد داشت و اینکه میتونن آبروها رو به خطر بندازن، میتونن از کشتی‌های ایرانی محافظت بکنن در صورتی که تحریم‌ها برگردن، تحریم‌های سابق سازمان ملل به ویژه قطعنامه 1929 این امکان رو میده و این خواست رو از کشورهای عضو سازمان ملل داره که کشتی‌های ایران رو بازرسی بکنن. ولی واقعا اگر این کار انجام بگیره، برای من مقدار تردید هست که این کار اگر بخواد انجام بگیره در حقیقت به نوعی اعلام جنگ به ایران هستش و طبیعتا واکنشی که حکومت اسلامی، سپاه پاسداران در خلیج فارس و آبهای تنگه هرمز و دریای عمان انجام خواهد داد اینه که اون کشتی هایی که متعلق به اون کشور هست رو به طور مستقیم میتونن تهدید بکنن و اگر این کار قرار باشه انجام بگیره، کشوری این ریسک رو بکنه که به کشتی های ایرانی بخواد متوقف بکنه و اونها رو بازرسی بکنه یا محموله‌شون رو توقیف بکنه، این یک تشدید بسیار قابل توجه خواهد بود و میشه انتظار داشت که کشتی های اون کشور هم در آبهای منطقه مورد تهدید قرار بگیره. این مانور که انجام گرفت خب البته مانور ارتش بود، ولی به همون نسبت سپاه پاسداران هم امکاناتی داره، هرچند که در دوران جنگ 12 روزه کاملا
بی حرکت بودن، بی عمل بودن، فقط کشتی‌ها رو از بندادر دور کردن که مورد آسیب قرار نگیرن. ولی اگر درگیری مجددی صورت بگیره این احتمال وجود داره که نیروهای دریایی هم درگیر بشن و به نوعی هم خواستن که در زمانی که ناو هواپیمابر USS نیمیتز وارد خلیج فارس شده بود، در چند روز در بحرین بود و داشت از منطقه خارج میشد، احتمالاً به نوعی هم خواستن که این مانور همزمان باشه با خروج ناوگروه نیمیتز از آبهای خلیج فارس تا به نوعی تهدید هم به این صورت هم باشه که ما در آبهای دریای عرب و اقیانوس هند و دریای عمان هم میتونیم همچنان تهدید باشیم برای ناوهای هواپیمابر آمریکایی. مراد، میدونم که دنیای سیاست و دیپلماسی پر از غافلگیری هست و ممکن اتفاقاتی بیفته که الان هیچ کدام از ما نمیبینیم، اما روی کاغذ روندی که جمهوری اسلامی پیش گرفته شبیه اقدام کم و بیش انتحاری هست، ولی همه مقامات جمهوری اسلامی یا همه چهره‌های پیشین و فعلی جمهوری اسلامی آدم‌های انتحاری نیستن. اگر واقعا خامنه‌ای بخواد بره پایین و نظام رو هم با خودش پایین بکشه، اونهایی که عافیت طلب‌تر هستند، به خصوص مثل روحانی، مثل بعضی از این چهره‌های اصلاح طلب که بیانیه هم دادن، چقدر حاضرند به نظرت با طناب او به این ته این چاه برن؟ فکر میکنم اونا موافق نیستن. هم اصلاح طلبها هم روحانی هشداراشون رو دادن و از این نظر نظراشون متفاوته، ولی مسئله که وجود داره اونها قدرتی ندارن. ما الان دیگه در جمهوری اسلامی به نظرم جریان اصلاح طلب، اصولگرا، تندرو، میانه رو خیلی نداریم. ما یک جریان غالب داریم که خامنه‌ای و فرمانده‌های سپاه و اونها که تصمیم گیرندن و این حرفایی که روحانی علیه سپاه زد اصلا بهش اعتنا نمی‌کنن. بیانیه‌ای هم که اصلاح طلبها دادن حکومت اعتنایی نمی‌کنه چون قدرتی پشتش نیست. ولی سوالم اینه اگر این کشتی غرق بشه همه اینها با هم غرق میشن، آیا اونها خواهند ایستاد و نظاره میکنن همچین سقوطی رو؟ اونها خب کاری که ازشون برمیاد الان دارن هشدار میدن. ببینید در این وضعیتی که وجود داره که نظام با احتمال قیام مردم در داخل و جنگ خارجی در خارج روبروه، یه شکاف در حاکمیت رخ داده. امثال روحانی و اصلاح طلبها میگن برای حفظ نظام، دقت کنید هدف حفظ نظامه نه حق و حقوق مردم. میگن برای حفظ نظام یه خورده در داخل آسان‌تر بگیریم، با خارج هم تعامل کنیم. ولی خامنه‌ای و اژه‌ای و سپاه میگن نه، اگه ما در مقابل مردم عقب نشینی کنیم سرنگون میشیم، در مقابل آمریکا عقب نشینی کنیم بازم ما رو خلسلا میکنن، سرنگون میکنن. مبنایی که الان خامنه‌ای و سپاه دارن اینی که این رو ادامه بدن، همونطوری که عرض کردم بین بد و بدتره. بعد اینی که تحریما برگرده، بدتر از ذهن خامنه‌ای اینی که غنی‌سازی و موشکی رو بدن بره. یه نکته دیگه هم که میتونم اضافه کنم اینی که من فکر میکنم درسته که مثل جنگ قبل دوباره غافلگیر خواهند شد، ولی نوع غافلگیری ممکنه متفاوت باشه. از این نظر که ممکنه مقامات سیاسی هدف قرار بگیرن و دوم اینی که نیروی دریایی سپاه که در جنگ قبلی اصلا وارد جنگ نبود، ممکنه این دفعه به خاطر مسئله تحریم و بازرسی وارد درگیری بشه. به هر میزانی که وارد درگیری بشه با نیروی آمریکا، درگیری دریایی بیشتر خواهد شد و اگر این اتفاق بیفته من فکر می‌کنم 10 تا فرمانده ارشد نیروی دریایی سپاه و 5 تا منطقه نیروی دریاییش مورد هدف قرار خواهند گرفت. 10 تا فرمانده اصلیش تنگسیری فرمانده نیروی دریایی، جانشینش معاون هماهنگ کننده، معاون اطلاعات، معاون عملیات و فرمانده‌های اون 5 تا منطقه دریایی که خلیج فارس رو بین خودشون تقسیم کردن. یعنی منطقه اول در بندرعباس، منطقه دوم در بوشهر، منطقه سوم در ماشهر، منطقه چهارم در عسلویه، منطقه پنجم در جزایر سگانه. اگر نیروی دریایی سپاه بخواد علیه کشتی‌های آمریکایی اقدام کنه یا حتی نیروی دریایی ارتش، یا بخوان تنگه هرمز رو ببندن یا به ناوهای هواپیمابر آمریکا حمله کنن چون نیمیتز الان در بحرینه، یا اینی که به پایگاه آمریکا در کشور منطقه حمله کنن، به احتمال زیاد تمام این 5 تا منطقه دریایی در بندرعباس، بوشهر، ماشهر، عسلویه و جزایر سگانه مورد حمله قرار گرفت و احتمال کشته شدن این 10 تا مقام نیروی دریایی سپاه هست. تا این همش همونطور که خود شما گفتی بستگی داره به اینی که چقدر نیروی دریایی سپاه با اونها درگیر بشه. در عالم سیاست ما همیشه سناریوها رو توضیح میدیم. ممکنه یک مقدارش محقق بشه، یک مقدارش محقق نشه. در عالم سیاست گزینه‌ها و سناریوهای مختلفی همیشه احتمال داره. مثلا ممکنه در لحظه آخر جمهوری اسلامی عقب نشینی کنه، بگه
من میخوام تمدید بشه برجام و بریم صحبت بکنیم و یه مسیر دیگه برن. ولی اون چیزی که ما الان میبینیم اینی که نه، تمدیدی در کار نیست. احتمالاً 8 روز دیگه تقاضای استفاده از مکانیزم باشه و بازگشت تحریم ها رو خواهند کرد. ممنونم از هر دوی شما. همکارم مراد بیسی تحلیلگر ارشد ایران اینترنشنال و فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. ماموران FBI خانه جان بولتون مشاور سابق امنیت ملی دونالد ترامپ رو در تحقیقات مربوط به اسناد طبقه بندی شده تفتیش کردند. این عملیات به دستور کش پتل رئیس FBI انجام شده. بولتون که حالا از منتقدان ترامپ به دلیل انتشار اطلاعات محرمانه در کتاب خاطراتش تحت پیگرد بوده. دونالد ترامپ در واکنش گفته از این اقدام بی اطلاع بوده، هرچند که بولتون رو فردی فرومایه خونده که به گفته او همیشه به دنبال جنگه. نه، من از این ماجرا خبر نداشتم. امروز صبح در تلویزیون دیدم. من اصلا طرفدار جان بولتون نیستم. او واقعا آدم فرومایه‌ای است. وقتی استخدامش کردم به دردم خورد، چون همانطور که می‌دانید او یکی از کسانی بود که بوش را وادار و بمباران‌های بی‌معنی در خاورمیانه کرد. همیشه دنبال کشتن آدم هاست و در کارش خیلی بد است. ولی برای من عالی بود، چون خیلی حرف نمیزد. مثل یک آدم خیلی ساکت بود. همکارم اردوان روزبه از مقابل خانه جان بولتون در مریلند به ما پیوسته. اردوان، بیشتر به ما بگو چه میدونیم در مورد این یورش FBI و آیا اصلا دادستانی به دنبال تشکیل پرونده‌ای هست یا نه؟ خب ساعت 7 صبح اینجا در محله اعیان نشین بتزدا خونه جان بولتون مورد هدف قرار گرفت. نیروهای FBI که هنوز تا دقایق پیش هم در خونه اون بودن و من درست قبل از آغاز برنامه دیدم که 2 تا از اتومبیل‌های FBI در حالی که چند کیسه با آرم FBI رو به نظر میرسه اسناد و مدارکی رو داشتن از خونه خارج می‌کردن، از پشت سر من خارج شدن. اون چیزی که مسلمه پرونده تازه‌ای نیست. کش پاتال امروز گفته بود هیچ کس فراتر از قانون نیست و درست همزمان شد با یورش نیروهای FBI به خانه جان بولتون و همچنین دفتر اون در واشنگتن دی سی. پیشتر از این پرونده باز بود، یعنی در واقع این پرونده تازه‌ای نیستش. 2020 وقتی که کتابی رو موسوم به اتاقی که در آن اتفاق افتاد رو جان بولتون نوشت که در واقع بخشی از اطلاعات محرمانه‌ای بود که در دولت ترامپ در دور اول ازش باخبر شده بود و در این کتاب نقل کرده بود. ترامپ پرونده رو آغاز کرد. اون به هر حال خارج شد از کاخ سفید و تحت تدابیر در واقع بررسی پرونده از طرف یک قاضی قرار گرفت و دادستان‌های وقت در ارتباط با این پرونده در واقع این موضوع آغاز کردن که آیا این فرد اطلاعاتی که از کتاب در آورده رو اطلاعات محرمانه و غیر قابل انتشار بوده یا خیر. اما دولت اول ترامپ خیلی زود بعد از 2020 و کاخ سفید رو به دست جو بایدن سپرد و جو بایدن به دلایل سیاسی بررسی این پرونده رو معوق کرد. پیش بینی میشد که ترامپ با آغاز کار خودش در دور جدید ضمن اینکه تدابیر امنیتی بولتون رو برداشت، چرا که بولتون در سال 2022 پس از جریان قاسم سلیمانی که جمهوری اسلامی رو تهدید مرگ کرده بود، تهدید ترور کرده بود، تحت تدابیر امنیتی ویژه حفاظتی بود و ترامپ اونها رو برداشت از روی بولتون و حالا به نظر میسه این ادامه اون پرونده هستش. قطعاً این پرونده فقط توسط عوامل نزدیک به ترامپ بررسی نشده، یعنی ما نمیتونیم بگیم این اقدامی که امروز داریم میبینیم کاری است که کش پاتال به طور مستقیم یا مستقل انجام داده باشه. قطعا یک حکم دادگاه وجود داره، اما برخی از عوامل دستن در کار دارن میگن در دولت فدرال امروز به اسوسییتد پرس گفتن که اون از اطلاعاتی که داشته علیه ترامپ استفاده کرده. درست همین روزها، همین الان که در واقع امروز خونه اون رو و محل دفترش مورد بازرسی قرار گرفته بود، در شبکه ایکس پستی گذاشته بود که مذاکرات آلاسکا رو زیر سوال برده بود و بار دیگه تاکید کرده بود که ترامپ داره اشتباه میکنه. ترامپ اون آدم احمقی قلمداد کرده، گفته این فرد وطن پرستی نیست. با چنین شرایطی بر اساس قاعده به نظر میاد که این پرونده در مرحله هستش که بازبینی ها و ارزیابی ها انجام شده و به طور
اصولی برای تطبیق اطلاعات چنین اقدامی انجام میشه. باید منتظر بشیم ببینیم که قاضی پرونده گام دیگه آیا دستور بازداشت بولتون رو خواهد داد یا خیر. اون در حال حاضر نه بازداشته نه تفهیم اتهام شده. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از مقابل خانه جان بولتون در مریلند. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ما. آقای معماریان، آقای ترامپ یکی از منتقدان سرسخت استفاده از دستگاه قضایی برای حمله به مخالفان سیاسی بود. میدونم که الان او گفته در مورد جزئیات این یورش FBI خبر نداشته، اما همین الان هم بسیاری از رسانه‌های آمریکایی دارن این گمانه رو مطرح میکنن که آیا حمله به خانه جان بولتون رنگ و بوی سیاسی داشته یا نه. قطعا همینطور هست. ببینید سابقه داره که مقامات سابق فدرال و دولتی آمریکا به خاطر نگهداری اسناد محرمانه، اسنادی که در زمانی که خدمت میکردن در اختیارشون بوده، تحت تعقیب قرار بگیرن، تحقیقات در خصوصشون انجام بشه. وزارت دادگستری آمریکا FBI درگیر ماجرا بشه. این سابقه داشته و برای من چیز عجیب و غریبی نیست. در دوره قبلم خود آقای ترامپ هم یکی از افرادی بودش که به هر حال یادمون هستش که چطوری ماموران FBI 10 نفر وارد مارالاگو شدن و بسته ها و کارتون های که حاوی اسناد محرمانه بود یا اسناد دیگه بود از اونجا خارج کردن. برای من این یک مسئله هستش که سابقه داره و آقای بولتون هم به خاطر کتابی که در سال 2020 نوشتن و در حال بحث زیادی ایجاد کرد در خصوص این که ممکن استش که اطلاعات محرمانه درش باشه، تحت این تحقیقات وزارت دادگستری آمریکا بود. آقای بایدن این موضوع رو این پرونده رو متوقف کرد، به خاطر اینکه همیشه این شایبه وجود داره وقتی شما میرین سراغ مقامات دولت قبلی، اینکه سیاسی باشه و بخوان که یک جوری انتقام جویی بکنن و اینها. و از این جهت یک سنتی وجود داره در دستگاه قضایی آمریکا، FBI آمریکا، که خیلی با احتیاط بیشتری در خصوص چنین پرونده‌ای عمل میکنن، به خاطر اینکه دولت‌ها عوض میشن و اگه قرار باشه دولتی وقتی سر کار میاد بره سراغ مقامات دولت قبلی، دولت بعدی هم همین کار رو خواهد کرد و به هر حال خب هزینه سیاسیش خیلی زیاد خواهد شد، تنش‌ها بیشتر خواهد شد. و از این جهت ما می‌بینیم که مثلا در خصوص از دولت بوش گرفته کسای دیگه، وقتی دولت اوباما اومد به هر حال خیلی از فشار زیادی بود که مثلا بوش تحت تعقیب قرار بگیره به خاطر اتفاقی در جریان جنگ عراق افتاد، ولی اتفاق نیفتاد. ولی مسئله که اینجا وجود داره این هستش که خب صرف نظر از این مسئله که همیشه وجود داشته، الان اون حدود جستجویی که انجام شده به نظر میرسه که فراتر از مسئله کتاب هست و نوع این جستجویی که در خونه ایشون و دفتر ایشون انجام شده نشون دهنده این هستش که برای یک مقام وزارت دادگستری این مسئله رو تایید کرد که ممکن هستش که یک جرمی مرتکب شده باشه، هرچند به ایشون جرمی رو یعنی نگفتن که جرمی الان مرتکب شده، ولی خب این خطر رو محرز می‌دونستن در خصوص این مسئله. و اینکه مسئله فقط موضوع افشای اسناد دولتی یا خبرهای دولتی رو در واقع به ایشون هم دارن الان مطرح میکنن که مثلا در زمانی که سمت مشاور امنیت ملی داشته یا سفیر آمریکا در سازمان ملل بوده، به رسانه‌ها خبرها رو درز میداده و این بازم مسئله هستش که به هر حال مسئله شایعی هست و همیشه دولت‌ها بهش حساس هستن. بنابراین ممکن هستش که برخورد با بولتون با توجه به اینکه بسیاری از امتیازاتی هم که داشته در طی ماه گذشته قطع کردن، ممکنه که این موضوع جدی‌تر بشه، بخاطر اینکه به هر حال یکی از منتقدان آقای ترامپ هم هستش. حالا خودتون به شکلی اشاره کردید آن چیزی که در کتابش گفته یا درز اطلاعات که دیگه عیان هست و در رسانه‌ها منتشر شده، اینکه به خونه‌اش یورش بردن، احتمالاً گمان میکنن چیز دیگری اسناد طبقه بندی شده که نباید داشته باشه شاید در خانه داره. ولی وقتی آقای معماریان این رو میذاریم در کنار برداشتن حفاظت سیکرت سرویس یا پلیس مخفی آمریکا از او، چون میدونیم آقای بولتون هم از جمله کسانی بود که جمهوری اسلامی به دنبال ترور او بوده، اسنادی در این باره به روشنی وجود داره. درست چند ساعت بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ این محافظت رو از روی او برداشت و الان مثلا تصاویر زنده خانه‌اش رو داریم می‌بینیم، خیلی دسترسی به او اونقدر کار دشواری نیست. چقدر این مسبوق به سابقه است در فضای سیاسی آمریکا که اختلافات سیاسی باعث بشه که محافظت یک نفر رو مثلا ازش بردارن؟
حقیقتش سابقه نداشته و در زمان آقای بایدن هم، یعنی مثلا حدود 37 نفر که اطلاعات امنیتی دریافت می‌کردن از مقامات سابق آمریکا، در زمان آقای بایدن این افراد 10 نفر همچنان از مقامات آقای ترامپ و مقامات دیگه به هر حال دسترسی داشتن. آقای ترامپ این دسترسی رو قطع کرده. و یا مثلا برایان هوک یا خود ترامپ یا مایک پومپئو که تهدیدات امنیتی علیهشون وجود داشت، یا حداقل اف بی آی یا مقامات اطلاعاتی گفته بودن که اینها به هر حال باید ازشون حفاظت بشه و میلیون‌ها دلار صرف حفاظتشون میشه، این حفاظت‌های امنیتی رو ازشون برداشتن. بنابراین سابقه نداشت. این خیلی کم اتفاق، خیلی غیر متعارف هست این اتفاق بیفته. کش پتال گفته بود وقتی که داشت تایید صلاحیت میشه در مجلس سنای آمریکا، گفته بود که این دولت یا دستگاه اف بی آی برای انتقام جویی ازش استفاده نخواهد شد و به هر حال مسیری که قبلا داشته رو ادامه خواهند داد. ولی در طی هفته‌های گذشته ما افراد زیادی رو می‌بینیم که اسمشون در خصوص این که به هر حال یک جوری مورد تحقیقات در موردشون آغاز بشه و به سنا بیارنشون، ازشون پرسجو بشه، ما اسمای زیادی رو میشنویم. مثلا جیمز کومی که رئیس سابق اف بی آی بود و آقای ترامپ به حال دعوایی با ایشون داشت، یا شف که یکی از آدم شف که یکی از نمایندگان مجلس نمایندگان آمریکا بود و الان سناتور آمریکایی هست، باز ممکن استش پاش به تحقیقات باز بشه. و در خصوص حتی هیلاری کلینتون و اوباما و نمیدونم بیل کلینتون هم الان بحثی هستش که پاشون به مجلس نمایندگان باز بشه و تحقیقات در خصوص برخی از ادعاهایی که مطرح میشه باز بشه. صرف نظر از اینکه موضوعات دقیقاً چقدر صحت داره یا این ادعایی که در موردش میشه چقدر درست هست، اینها این حجم از رفتن سراغ مقامات سابق سیاسی اساسا در تاریخ آمریکا سابقه نداره، که این در تاریخ معاصر آمریکا در طی 30-40 سال گذشته سابقه نداره و به هر حال خب نگرانی هم ایجاد کرده در خصوص این که این میتونه که یک سابقه ایجاد کنه برای دولت‌های بعدی، میتونه که رویه رو ایجاد بکنه که میتونه برای سیاست آمریکا، برای به هر حال کارکرد دولت آمریکا خطرناک باشه. و از این جهت به هر حال خب بسیاری حتی ممکنه با آقای بولتون مخالف باشن، ولی همچنان با این نگرانی‌ها همراه هستن. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت. دولت آمریکا اعلام کرده پرونده‌های بیش از 55 میلیون دارنده ویزا این کشور رو برای شناسایی تخلفات احتمالی از شرایط ورود یا اقامت بررسی می‌کنه. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا به اسوسییتد پرس گفته همه دارندگان ویزا تحت نظارت مداوم قرار دارند و در صورت کشف تخلفاتی مانند اقامت غیرمجاز، فعالیت مجرمانه، تهدید امنیت عمومی یا ارتباط با تروریسم ویزای اونها لغو و در صورت حضور در آمریکا اخراج میشن. همراه میشیم با مرضی حسینی، همکارم از کنگره آمریکا. مرض این دیگه یکی دو مورد و چند دانشجویی که در تظاهرات و اعتراضات شرکت کردن نیست، 55 میلیون نفر دارنده روادید یا ویزا رو میخوان بررسی کنن. برای اینکه این 55 میلیون رو درک کنیم فرداد، یعنی بر اساس آمارهایی که خودشون دادن گفته میشه سال گذشته به تعداد کل افرادی که گرین کارت داشتن و در داخل آمریکا زندگی میکردن 13 میلیون نفر بودن. در مقابلش گفتن حدوداً کمتر از 4 میلیون نفرم افرادی بودن که ویزاهای موقت داشتن. حالا این 55 میلیون یعنی تمامی افرادی که حالا به هر شکلی گرین کارت، ویزای موقت، ویزای دانشجویی و یعنی شاید به زبان ساده بگه هر کسی که پاسپورت آمریکایی رو نداره از این لحظه به بعد و بنابراین خبر وزارت خارجه در خطر اخراج قرار داره. یعنی دیگه هیچ مرزی بین مهاجر غیرقانونی و مهاجر قانونی وجود نداره. تمامی افراد بر اساس این در واقع بررسی‌هایی که وزارت خارجه صورت میده این خطر براشون وجود داره. گفتن که 4 دسته از تخلفات میتونه منجر به اخراج بشه. اولیش در خصوص اقامت طولانی مدت تر از مجاز هست که کاملا قابل قبول هست. دومین مورد که در موردش تاکید شده جنایت کردن یا هر گونه در واقع اقدامات غیرقانونی در آمریکا، اقدامات تروریستی و در آخرین مورد تهدید علیه امنیت ملی. اما یک اشاره‌ای داشته باشیم که هر کدوم از این مفاهیم‌ها میتونه تعریف بسیار متفاوتی داشته باشه در وزارت خارجه کنونی. مثلا یک مثالی که وجود داره این هست که اخیراً یک راننده هندی که گفته میشد غیرقانونی هست یک تصادف جاده‌ای کرد در ایالت فلوریدای آمریکا و آقای مارکو روبیو اومد اعلام کرد، گفت تمام گرین کارت‌ها و تمام
گرین کارت ها نه، تمام ویزاهایی که به تمام راننده های ماشین های سنگین داشتیم رو کامل لغو می‌کنیم. منتقدانش میگن که خب شما جای اینکه بیاین بررسی کنید امنیت جاده ها رو در موردش صحبت کنید یا آموزش رانندگی اصولی رو صحبت کنید، اینکه تمام مهاجرینی که راننده سنگین هستن و ویزا دارن رو بخواید لغو کنید، یک سطح تازه‌ای از در واقع مخالفت با مهاجرت محسوب میشه. یا در بخش دانشجویی میدونیم که 6000 ویزای دانشجویی لغو شده که 300 تا از اونها عملاً تروریست خطاب شدن. خب ما میدونیم افرادی که در این تظاهرات ها حضور داشتن و افرادی که به هر دستی و به هر شکلی از اسرائیل انتقاد کردن و یا از فلسطین دفاع کردن، در واقع در جمله افرادی بودن که حالا یا اخراج شدن یا در خطر اخراج قرار دارن. در خصوص جدیت این صحبت هایی هم که میکنن، فرداد آمارها منتشر شده، گفتند فقط در طول نیم سال گذشته، یعنی حدود 6-7 ماه گذشته، بیشتر از 2 برابر سال گذشته مهاجر غیرقانونی حالا تا به حال و به گفته خودشون با تعریفی که از مهاجر غیرقانونی دارن از آمریکا اخراج شده و برای دانشجویان این آمار 4 برابر بوده. یعنی در طول 6 ماه گذشته 4 برابر سال گذشته ویزای دانشجویی در آمریکا باطل شده. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. پیت هگست وزیر دفاع آمریکا به نیروهای گارد ملی که در حال گشت در خیابان‌های واشنگتن برای اجرای طرح تشدید امنیتی دونالد ترامپ دستور داده با خودشون سلاح هم کنند. پنتاگون روز جمعه اعلام کرده حدود 2000 نیروی گارد ملی شامل صدها نیروی اعزامی از ایالت‌های تحت رهبری جمهوری‌خواهان در پایتخت مستقر شدند. این اقدام بخشی از برنامه دولت ترامپ برای مقابله با جرم و مهاجران غیرقانونی در پایتخت آمریکا عنوان شده. همکارم آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، تو خود در واشنگتن دی سی هستی، یک تصویری به ما بده که اوضاع الان چطوره بعد از روی کار آمدن این گارد ملی و از موقعی که دولت فدرال امنیت شهر رو به دست گرفته. حالا من سعی می‌کنم یه تصویر ارائه بدم از منتقدین و از کسایی که در این مورد راضی هستند. من چون خودم اینجا در این شهر زندگی می‌کنم و مدت هاست که زندگی می‌کنم، شاید اون چیزایی که من می‌بینم متفاوت باشد تا حدودی از اون کسانی که منتقد آقای ترامپ هستند. اما صحبت از این کاری که شهر واشنگتن دی سی امن‌تر شده است. الان 8 روز است که از روزی که آقای ترامپ شروع کرده به اینکه بخواد گارد ملی رو در واشنگتن دی سی بگذارد برای امنیت، حتی یک قتل هم در این شهر اتفاق نیفتاده است. معدود هفته هایی بود در پارسال که ما حداقل یه دونه قتل در واشنگتن دی سی نداشتیم و الان 8 روز شده است. تعداد افرادی که دستگیر شدند حدوداً میگویند نزدیک 700 نفر هستند از افرادی که برخیشون جرم و جنایت‌های قبلا انجام داده بودند که تقریبا بدون که حتی یک ودیعه‌ای بگذارن، بدون که یک باند بگذارن در دادگاه بیرون بودند. تعداد زیادی اسلحه غیرقانونی دولت مصادره کرده است و امروز هم آقای ترامپ صحبت کرد راجع به اینکه چرا این کار انجام میداد. اولا امروز در اتاق بیضی میزبان پرزیدنت فیفا بود، جیانی ایفانتینو. اون جام جهانی معروف رو با خودش آورده بود آقای ایفانتینو و آقای ترامپ صحبت کرد و گفت اینجا واشنگتن دی سی پایتخت ماست و هر کسی در دنیا قرار باشه بخواد بیاد جام جهانی رو ببیند، میتواند در این شهر بیاید و بچرخد و یک شهری است که پایتخت آمریکا حساب می شود. بنابراین اگر کسی از خارج می آید، آمریکایی ها رو با این لنز نگاه می کند، با لنزی نگاه می کند که ببیند پایتختشون چگونه است. و اگه یک پایتختی باشد که پر از افراد بی خانمان باشد، کثیف باشد، پایتختی باشد که امنیت نداشته باشد، خارجی ها میآیند اینجا فکر کنن همه کشور این گونه است. و برای آمریکا از اون چیزی که آقای ترامپ گفت دید خوبی ندارد. بخشی دیگه هم زیبایی سازی شهر است که آقای ترامپ امروز درخواست داده است از کنگره آمریکا 2 میلیارد دلار درخواست داده است برای اینکه بخواهد شهر رو بازسازی و زیبایی سازی بکند. بیشتر میگویند برای این است که جام جهانی سال دیگه در آمریکا برگزار می شود و آقای ترامپ میخواهد به بهترین نحو صورت بگیرد. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. اینو اشاره بکنم که این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید. تا هفته آینده و برنامه بعدی، بدرود.